حضرت عایشه مادرمان گفت از برای پیغمبر گفتم شب خیستم ساعت 2 شب بود حبیب خدا بالای جای نماز. گفتم از برای پیغمبر ای پیغمبری خدا قدمات ورم کرده، زانوهات مثل زانوهای شتر ورم کردن. غفر لك ما تقدم من ذنبك و ما تأخر. آخی پروردگار گناه اول آخری تو را مغفرت کرده است. خواب نمیکنی جانت کمتر راحت کنه. حبیب خدا چی گفتن؟ در جواب پیغمبری خدا گفتن افلا اکون عبدا شکورا. ای عایشه تو محبوب ترین زن من هستی، پدر تو محبوب ترین مرد به سوی من است، لیکن این خیستن من، این عبادت من نشانه او است که آیا به سوی پروردگار افلا اکون عبدا شکورا، آیا به سوی پروردگار از جمله بنده های شکرگزار نباشم؟ ببین حدیث های دیگر میگوید پیغمبر خدا ساعت 2-3 شب میشید خانه علی میرفت، خانه دامادش، دختری دوستدارش فاطمه. دروازه او را تق تق میکرد و میگفت الا تصلیان، نماز شب خواندین یا نخواندین؟ ببینید فاطمه را با علی بیدار میکرد، نماز شب خواندین یا نخواندین؟ حبیب خدا برای چی بیدار میکرد دختری دوستدار خدا، دامادی دوستدار خدا برای چی بیدار میکرد؟ به خاطر میدانست که در نماز شب چی راحت است، در نماز شب چی اجر هست برای بندگان نیکبختی است. پروردگار بعد آسمان دنیا می آمده است، رحمتی او می گفته است کجاست بندگانی که از من چی خواهشی که دارند اجرا کنم، چی مشکلاتی دارند مشکلات چون دور کنم. پروردگار از بندگانش میپرسیده. برادر عزیز و گرامی، از چمپیونات دیده برای تو دو رکعت نماز به سوی خدا بهتر و خوبتر است. حبیب خدا گفتند جنت برای این است.